سلام و عرض احترام دارم خدمت همه دوستانی که این ویدیو رو میبینن. من میخوام بخشی از فعالیت هایی که در حال حاضر در حال انجام و همچنین در ماه‌های آینده رو خدمت شما توی این ویدیو عرض بکنم. اول اینکه وبسایت چند ماهی است که به تدریج کاملتر شده و از شما خواهش میکنم که با ایمیلی که روی وبسایت هست، در همون info@ismeman.com، اگر نظری، پیشنهادی یا هر انتقادی برای کاملتر شدنش هست لطف کنید که اطلاع بدید و ایمیل بزنید و بگید. و اینکه اشعار تمام آلبوم ها تا الان به صورت کامل بدون غلط مصطلح یا غلط املایی و اینها روی اون هست و برای این دیگه لازم نیست به وبسایت های دیگه رجوع بشه و میشه اشعار دقیق و صحیح رو اونجا دید. همچنین آلبوم های خصوصی یا آلبوم ها که غیر رسمی در واقع بهتره بشه گفت منتشر نشدن و این آلبوم ها اجراهای کنسرت هایی بودن که بنده یا به صورت سولو یا با گروه در جاهای مختلف اجرا کردیم. اونهایی که کیفیتش قابل ارائه بوده و در واقع رومون می شده که بخوایم بذاریم برای فروش، روی این وبسایت توی یه بخش مشخص قرار گرفته و این بخش کاملتر هم خواهد شد. شما اجراهای دیگه ای هم داریم که به این صورت قرار خواهد گرفت. همچنین من ازتون خواهش میکنم که اگر که علاقه دارید لطفاً توی میلینگ لیست این وبسایت عضو بشید تا تمام اخبار و اطلاعات برای شما مشخصاً با این در واقع روزنامه اخبار یا نیوزلتری که هست به ایمیل هاتون بیاد. و همچنین آلبوم ها که آلبوم های قدیمی و جدید همه هستن روی وبسایت، آلبوم های رسمی و همچنین کتابایی که چه راجع به کار بنده بوده، چه کتاب دوراب مخدوش و همچنین یک کتاب مجموعه مقالات به انگلیسی که در دانشگاه استنفورد 2 سال پیش چاپ شده بود، همه اونام توی بخش مربوط به خودش هست. و خبر دیگه این که ما 3 تا آلبوم جدید در دست انجام داریم. یکیش که الان در اواخر سپتامبر که این پیغام داره ضبط میشه، فکر می‌کنم تا 1 ماه دیگه، یعنی در طی ماه اکتبر منتشر خواهد شد، به اسم Component of Solitude یا مؤلفه عزلت، که در واقع مجموعه ست لیستی است از تمام کارهایی که از آلبوم اول تورنج تا الان، از هر آلبومی چند تا کار هست که اینا در طی 1 سال و نیم اخیر در شهرهای مختلف با ارکستر کامل اجرا شدن و با تنظیم جدیدی که برای آواز و برای کورال، در واقع برای بک وکال هایی که تعبیه شده در تنظیم. من بک وکال ها البته در واقع ایده مشخصش این بوده که همش با صدای یک خواننده هست و این رو تا یه مدت دیگه به صورت دیجیتال و همچنین آلبوم فیزیکیش هم روی وبسایت و هم روی در واقع CD بیبی و وبسایت هایی که مربوط هستن خواهد بود. اما ما در حال انجام یک کمپین هستیم. از تابستون شروع شد، 1-2 مرحله‌اش رو انجام دادیم، تا در واقع این کمپین رو ما برای اصطلاحاً جمع‌آوری مبالغ برای هزینه هایی که هستن برای 2 تا آلبوم بعدی یا همون در واقع برای فاندریزینگ، ویدئویی در اون رابطه به صورت خیلی مشخص چیز خواهد شد، ضبط خواهد شد و ارائه خواهد شد. من خواهشم از تمام دوستان به ویژه ساکن ایران اینه که ما واقعا در شرایطی هستیم که هیچ امیدی به اینکه بشه از بابت تک تک این آلبوم‌ها به واسطه من و خیلی از موزیسین‌های دیگه که بیرون از ایران زندگی می‌کنیم، هیچ امیدی به کسب درآمد از این آلبوم‌ها نداریم و تازگی به شرایطی رسیده که دیگه امیدی حتی برای داشتن مبالغی که بتونیم هزینه هم بکنیم نداریم. یکی از این آلبوم‌ها که من عرض می‌کنم خدمتتون در 1-2 ماه آینده ضبطش شروع خواهد شد،
به اسم بر چله کمان اشک. این آلبوم در واقع یک سانترک طولانیه، یعنی یک قطعه 65 دقیقه‌ایه که بر اساس ایده عزاداری برای مردگان که حالا خودش یک تحقیق نظری داشته و تحقیق موسیقایی داشته که توضیحاتش زمانی که منتشر بشه خواهد اومد. و من ابایی ندارم از اینکه در این ویدیو عرض کنم خدمتتون که تا همین لحظه حدود 15,000 تا 20,000 دلار پول قرض گرفته شده برای اینکه این آلبوم تازه به مرحله فقط ضبط برسه و ضبطش بتونه تموم بشه و برای تبلیغات برای اون، همچنین برای انتشارش، برای طراحی و گرافیک دیزاین و منتشر شدنش تا این لحظه که من خدمت شما دارم این ویدیو رو ضبط میکنم هنوز هیچ ایده‌ای وجود نداره و هنوز نمیدونیم که میخوایم چیکار بکنیم. و من خواهشم از دوستان عرض میکنم، دوستان بیرون از ایران که طبعا با دیدن این ویدیو تنها انتظاری که ازشون هست اینه که در لینک های رسمی که وجود داره رو وبسایت ما یا رو آیتونز رو جاهای دیگه آلبوم رو وقتی که منتشر شد خریداری کنن. ولی از دوستان داخل ایران هم اینه که من واقعا دیگه در شرایطی نیستم که بتونم مثل 8 سال پیش از شما بخوام که این آلبوم ها رو کپی کنید، دانلود کنید و به دست همدیگه برسونید و بعد اگر که دلتون خواست پولش رو به جاهای خیریه بدید. قطعا این اقداماتی که برای کارهای خیریه هست، خود بنده اینجا در مراسم مختلفی که وجود داره برای کمک به انجمن‌های مختلفی که کارهای، یعنی انجمن‌های معتبری که کار خیریه انجام میدن برای داخل ایران، من خودم با اجرای موسیقی و شکل‌های دیگه حمایتمو انجام میدم. ولی ازتون خواهش میکنم اگر که اولا که امکانات خرید الان از روی آیتونز برای دوستان با کارت‌های اعتباری که داخل هست وجود داره. اگر هم راهاشو بلد نیستید، من به ویژه از این وبسایت‌های مختلف خواهش میکنم که این کارها رو ازتون استدعا دارم که مشترک نشید و نذارید برای دانلود و اجازه بدید که اینها از یک منبع که همون وبسایت اصلی ماست و لینک های رسمی هم روش وجود داره فقط از اونجا خریداری بشه و به دست بقیه برسه. و حتی دوستانی که صفحاتی دارن در واقع برای خبررسانی کارهای بنده توی ایران، دوستانی هستن که با من در ارتباطن ولی حتی اونا هم رعایت میکنن و روی کانال های مختلفی که دارن، روی صفحات اینستاگرام، کانال تلگرامشون و اینها این آلبوم ها رو نمیذارن. من همین دوباره عرض میکنم خدمتتون که برای تک تک این کارها 1 سال زحمت کامل و هزینه فراوان صرف میشه و برای اینکه من و دوستانی که با من کار میکنن فقط بتونیم به کار کردن ادامه بدیم، خواهش میکنم که این کارها رو کپی نکنید. چیز دیگه هم که میخواستم خدمتتون عرض کنم اینه که این آلبوم اولی که عرض کردم تا همین یک ضبط شروع میشه در طی پاییز، به اسم هست بر چله کمان اشک که عرض کردم بر اساس یک ایده قدیمی هست که در واقع هم ایده آوازی هست و هم یه سنت قدیمی است در طی جغرافیای شرق تا غرب. یعنی یه سنتی بوده که در روی جاده ابریشم در تمام فرهنگ‌های محلی مختلف وجود داشت. این کار یه همکاری یا کلابریشن هست در آواز بین بنده و یک گروه قدیمی ایتالیایی از شهر باری به اسم گروه فاراوالا که 4 تا خانم بسیار بسیار کار کرده و ماهر هستن که حدود 20 ساله دارن با همدیگه میخونن و کارهای خودشون کارهای مستقلی است که بسیار بی‌نظیره، میتونید رو اینترنت ببینید و یعنی سرچ کنید و ببینید. و این آلبوم در واقع کار اصلیش همکاری ما با اونا خواهد بود و دوستانی هم که در نوازندگی با من همکاری میکنن همون دوستانی هستن که در آلبومی که گفتم 3-4 روز، یعنی تا چند روز دیگه منتشر خواهد شد، مؤلفه عزلت همکاری دارن. یحیی الخنسای عزیز و شان کانلی و اندرس نیلسون و احتمالا ما 1-2 نوازنده دیگه هم به عنوان نوازنده میهمان خواهیم داشت
که بر صورت وقتی که منتشر بشه آلبوم با اسمشون آشنا خواهید شد. آلبوم بعدی که فکر میکنم از ماه دسامبر، حدود آذر ماه یا ژانویه ما ضبطش رو، اگر که دوباره بتونیم این کمپینمون موفق باشه و مبالغش جمع آوری بشه، ضبطش رو شروع بکنیم. در واقع بخشی از این ضبطش انجام شده، منتها خب در استودیو گیر کرده به خاطر مشکلات مالی. مجموعه چند تا قطعه آلترناتیو راک هست، در واقع قطعاتی هست که میشه گفت یه جوری از لحاظ فرم شبیه به کارهای دوتا آلبوم اولیه بنده از آلبوم ترنج و جبر، که طبعا با شکل و شمایل جدید و همون علاقه ذاتی بنده به ریتم‌های لنگ که در واقع در ذات موسیقی راک نیست و از روح موسیقی ایرانی یا موسیقی این بخش از کره زمین گرفته شده میاد. و این ایده در واقع آمیزش این دو شکل موسیقی، منتها فرقش اینه که این بار کل تولید و پروداکشن اصطلاحاً آمریکایی هست و من هیچ نقشی برای اولین بار در تنظیم و در واقع چیدمانی که صورت میگیره نخواهم داشت، غیر از احتمالاً تک و توک نظراتی که بدم راجع به چیدمان و آوازهای خودم توی کار. و برای همین من خودم خیلی امید دارم به این که این کار مثل صدادهی آلبوم نارنگی یا مثل تولید آلبوم 13/8 که تازه قطعا بهتر از اونا خواهد بود، به خاطر اینکه من عرض میکنم من در تنظیمش نقشی ندارم و دوستانی هستن که اسمشون رو بعداً اعلام خواهم کرد وقتی که این آلبوم ها تولید بشن، و دوستانی که سابقه و اصطلاحاً کریر بسیار درخشان و طولانی دارن در امر تولید موسیقی راک در نیویورک. و قسمت آخری هم که میخواستم در واقع دو نکته دیگه، یکی این که تور این آلبوم برچله کمان اشک که در پاییز ضبطش انجام بشه با گروه فاروالا در آمریکا انجام خواهد شد برای فاصله زمانی بین 20 فوریه تا 15 مارچ، یعنی تا چند روز قبل از عید. فعلا 4 یا 5 شهر حتمی شده: سان فرانسیسکو، نیویورک، شیکاگو، دالاس و احتمالاً واشنگتن دی سی که فعلا دنبال سالن هستیم. این من حالا تبلیغاتش در ادامه خواهد اومد، ولی من خودم در واقع میتونم بگم که هر آن چیزی که در زندگی و در زندگی موسیقاییم آموختم و هر آن چیزی که در واقع در توانایی‌های حنجره من بوده تا به این لحظه توی این آلبوم کمان اشک خواهد اومد و انشالله در اجرا هم بخش‌هایش رو به صورت پلی بک و بخش‌هایش رو به صورت اجرای لایو خواهید شنید. و من خودم خیلی میشه گفت امیدوار هستم به تولید این آلبوم از جهت تفاوت داشتن یک ایده هنری، یک ایده موسیقایی. و طبعا این بخش پیغام برای دوستان ساکن آمریکا هست که امیدوارم فرصت داشته باشن در اون بازه زمانی که البته تبلیغاتش انجام خواهد شد بتونن این تور رو ببینن و این کار گروه ما و همچنین گروه فاروالا رو بشنون. و مورد آخرم که عرض میکنم خدمتتون اینه که به زودی این شبکه‌های مختلف اجتماعی که با هم دیگه در تماس هستن مثل اینستاگرام و توییتر و فیسبوک که خب ما قبلا داشتیم و حالا بیشتر خبررسانی ها کمتر روی فیسبوک انجام میشه و روی صفحات دیگه هست، ولی خب ما اون صفحات رو فعال نداشتیم و به زودی فعال خواهند شد. همچنین کانال تلگرام که همه اینها به صورت رسمی اعلان حضور خواهند کرد و به همدیگه وصل خواهند شد. و فیسبوک ما فعلا به 3 زبان هست: فارسی و انگلیسی و ترکی، ولی در آینده کانال های دیگه هم به این 3 زبان در واقع توشون قرار خواهد گرفت. عرض دیگه ای ندارم و
پرحرفی بنده رو ببخشید و بار دیگه ازتون خواهش میکنم که امسال بسیار سال سختی بوده برای من از جهت جمع‌آوری امکانات و هزینه و شرایطی که لازم آلبوم هایی که عرض میکنم هیچ امیدی به فروششون وجود نداره، ولی حداقل امید به تولیدش از بین نره و من از همه شما خواهش میکنم که تو این مسیر اجازه بدید که کار و در واقع فعالیت موسیقایی بنده ضربه نبینه و ادامه پیدا بکنه. عرض احترام و ارادت خدمت همه دوستانی که این ویدیو رو میبینن. مخلص شما.